بار دیگر السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خوب اینا دوستان نظر بکنین، این همین راه است. تقریبا 250 متر راه رو اسفالت کردیم با کمک همین مردم همین دهه. خیلی مردم بسیارش کم بزاعت است تا چه امکان قوت چون مثال سوم دادن و کسانی که مثال ندادن خیلی انشاءالله که باز آینده دا که دادن با دلشش میکنیم انشاءالله. و مردمی که از یوتیوب جمع کردگی 53,000 روبل گفتیم خیلی با انشاءالله این کارت یک طالبیل ما میگذاریم. مرامت میتونه که ده همین برادر سهم خودتون گذارین. این راه جاریه است، یعنی که رونده است همیشه. این کارمون والله قسم به خاطر الله است. هر کاری میکنیم به خاطر الله است. این دنیا امتحان است برای ما و شما، یعنی که یک امتحانی هست که ما باید در اینجا کاریم در آخر برداریم. در جای اگه خیر صدقه میکنیم انشاءالله که در قیامت فایده شد و دست میاریم انشاءالله. سالهای آینده در شاید که به یکم ده آب بیاریم، با یکم ده را راهش ساز کنیم، یکم مسجد ساز کنیم. ما تنها همین کارها را انشاءالله حرکت میکنیم با کمک شما و با کمک مردم همون ده. همین کار انشاءالله که دستگیری کنیم. خیلی که به خاطر الله کردیم که هر کسی که بگذره ثوابش اول به شما رسد و به ما هم برسد. و همیشه دعاگو باشین. کسانی که خیر کردن نمیتواند شما در حق ما دعا کنین. وصلى الله على نوری كزو شد نورها پیدا وصلى الله على نوری كزو شد نورها پیدا زمین از علم او ساکید. برادران در اینجا یک چیز را فراموش کردیم. در نوار گذشته بسیاری برادران نوشتند که این کارت با نام و فامیل یکی است. با نام و فامیل یک برادر بود، اون نخواست که نام و فامیلش را در اینترنت بگذاریم. این کارت خودمون است. بعد لیپرد کسی که میتونه خیر خشونه گذارن. و شخصانی که خیر میکنین یک چیز را فراموش نکنین. هر سومی که خیر میکنین وعده خدا است که من 70 مرتبه همون سوم شما را زیاد کرده و میتیم. از یک جایی به ما میتید که خودمون خبر نمیابیم. خداوند برکت میتید در این کاری ما. و شخصانی که دارین نترسین از خیر. مرحمت خیر خودتون بکنین، برای راه است. هر کسی که به این راه میگذره در حق همه شما ثوابش رفتن میگیرد. از خیر هیچگاه نترسین. دانه که به خدا داده ایستاده این. هر چیز به خاطر الله میتین. و این سومی خودمان در الله ما نه فایده است نه ضرر، برای جان خودمان هست انشاءالله.